سلام، به جلسه 15 دارای آموزش زبان سی شارپ خوش اومدین. توی این جلسه برای اینکه بهتر با کد نویسی داخل نرم افزارهای ویندوز فرمی آشنا بشیم، یه ماشین حساب خیلی خیلی ساده با هم دیگه طراحی می‌کنیم که ببینیم چه جوری میشه. خب قبل از اینکه شروع کنم به انجام کار، کمی در مورد پراپرتی های خود فرم بهتون توضیح بدم. این فرمی که الان من اینجا ساختم با این گوشه میتونم بگیرم و هر سایزی که دوست داشتم اندازه‌شو تغییر بدم و نتیجه خروجی هم به همون شکل میشه که اندازه‌شو مشخص کردم. حالا بریم توی پروپرتی ها. چند تا از پروپرتی های خیلی پرکاربردش رو با هم دیگه داشته باشیم. توی فرم اولین چیزی که خیلی مهمه این متن بالاست که توی پروپرتی ها به اسم تکست میشناسیمش. من اینجا میتونم اسمشو بذارم مثلا ماشین حساب ساده. بنامه رو اجرا کنم میاد. خب یه خورده طول کشید تا این آپدیت بشه. کاری که میتونم انجام بدم این که این دکمه های بالا رو میتونم فعال و غیر فعالشون میکنم. اون هم به این شکله. توی این قسمت یه قسمت داریم به اسم مینیمایز باکس که حالت پیشوردش فعاله. اگر که روی اون دابل کلیک کنم یا اینکه این لیست رو باز کنم میتونم رو حالت فالس بذارم و دکمه مینیمایز غیر فعال میشه و دیگه پنجره امکانه مینیمایز شدن نداره. همچنین برای ماکسیمایز هم همین امکان رو داریم که ماکسیمایز رو هم که غیر فعال کنم کلا دکمهش میره و دیگه امکان ماکسیمایز شدن هم وجود نداره. و دو اینکه اگر که من برنامه رو اجرا کنم و این فرم رو از این گوشه بگیرم، میبینید که فرم قابلیت تغییر سایز داره. اگر که بخوایم امکان تغییر سایز رو از کاربر بگیریم، کافیه که بیایم این قسمت و فرم border استایل رو تغییرش بدیم. حالت پیشوردش روی سایزبله. اگر که روی حالت مختلف بذاریم تغییرات مختلف اتفاق میفته، ولی اگر که اینا روی حالت فیکس دیالوگ بذاریم این اتفاق میفته که دیگه این امکان تغییر سایز ازش گرفته میشه و دیگه کاربر نمیتونه اندازه فرم رو تغییر بده. امکان دیگه ای که داریم اینه که اگه اینجا دقت کنیم، وقتی که برنامه رو اجرا میکنم فرم سمت چپ بالا اجرا میشه. حالا اگر که بخوایم همیشه برنامه وسط پنجره اجرا بشه، این قسمت استارت پوزیشن داریم که میتونیم اینو باز کنیم و گزینه مختلفی داره که سنتر اسکرین رو که انتخاب کنیم این اتفاق میفته. همیشه برنامه وقتی که اجرا میشه وسط صفحه اجرا میشه. خب حالا بریم برای شروع کار. خب پنجره رو تو این سایز قرارش میدم. خیلی ساده میخوام اینجا کار کنم. از این بالا هم که توی تول باکس میتونیم سرچ کنیم و کنترل هایی که میخوایم رو خیلی سریعتر بهش دسترسی داشته باشیم. میگم یه تکست باکس به من بده. سایزش رو همینقدر میذارم. یه دونه دیگه به من بده و یه دونه دیگه هم اینجا به من بده. حالا یه دونه لیبل میخوام. لیبل رو انتخاب میکنم، میذارمش اینجا و یه لیبل دیگه هم میخوام برای اینجا. خب حالا خیلی ساده میخوام عمل کنم. میگم این مثلا ضرب در این عدد اگر بشه نتیجهش مساویه، که اینو بهتره به جای لیبل از باتون استفاده کنم. اینو میذارمش اینجا، اینو هم میارمش اینجا. میگم این مساویه این میشه. یه همچین ماشین حسابی میخوام اینجا داشته باشم که چهار عمل اصلی رو انجام بده. خیلی خیلی میخوام ساده در بیارم ماشین حساب. خب سایزش رو هم کوچیک کنم، کل کنترل ها رو هم بذارم وسط. خب اینو میگم تقسیم باشه، اینو میگم جمع و این هم تفریق. خب نتیجه خروجی رو با هم ببینیم. خب یه همچین چیزی شده. کاری که من میخوام انجام بدم اینه که اینجا یه عددی وارد کنم، اینجا هم یه عدد دیگه و بگم مساوی و ریزالتش توی این قسمت قرار بگیره. خب خیلی ساده. قبل از اینکه شروع کنیم یه نکته خیلی خیلی مهم توی طراحی یک فرم رو بهتون توضیح بدم و اون هم اسم گذاری تمامی کنترل هایی هست که توی یک صفحه قرار داره. توی هر فرم تمامی کنترل ها و اجزایی که قرار میگیره حتما و حتما باید یه دونه اسم داشته باشن که به صورت پیشفرض به جلسه ده یک اسم برای اون در نظر میگیره، که کافی هر کنترلی که خواستین رو انتخاب کنیم و اسمش رو توی جدول پراپرتی ها اولین گزینه نیم هست که میتونید اسم اون رو ببینید. و نکته خیلی خیلی مهمش اینه که اسم توی کل صفحه باید و باید یونیک باشه. یعنی اگر که این اسمش تکست باکس 1ه، من اینو نمیتونم بذارمش تکست باکس 1 دوباره. پس حتما لازمه که اسم گذاری‌ها رو به درستی انجام بدیم که بعداً مشکلی برامون پیش نیاد.
خب اولین کاری که من انجام میدم اسم اینو میذارم نمبر 1، این عدد دوم رو اسمشو میذارم نمبر 2، این رو هم اسمشو میذارم ریزالت ردیف اول، و این باتون رو هم اسمشو میذارم مثلا equal 1. خب حالا کاری که انجام میدم برای ردیف اول انجام میدم، همون کار رو برای ردیف های بعدی هم انجام میدم. میخوام بگم که وقتی که روی این کلیک شد، عدد اول رو بگیر، ضرب در عدد دوم کن، نتیجه رو توی قسمت سوم نمایش بده. کافیه روی دکمه دابل کلیک کنم که وارد قسمت کدم بشم. خب این کدای جلسه پیشو که اضافه است پاک کنیم اینجا که مشکلی پیش نیاد. اصطلاحا هم به این قسمت کدی که اینجا هست میگیم ایونت هندلر. اون هم به این معنیه که میگیم وقتی که روی کنترلی به اسم ایکوال 1 عملیات کلیک انجام شد، این کدی که داخل این بلاک هست رو اجرا کن. حالا خیلی ساده، برای اینکه دسترسی داشته باشم به عددی که داخل این تکست باکس هست، کافی اسمش رو تایپ کنم. میگم نمبر 1 دات تکست داخلش رو بخون، به اضافه نمبر 2 دات تکستش کن، و نتیجه رو کجا بریز؟ بریز توی ریزالت 1 دات تکستش. خب کاری که اینجا انجام دادم چی شد؟ میگم متن داخل نمبر 1 1 رو بگیر، به اضافه متن داخل نمبر 1 2 کن، و نتیجه رو بریز توی ریزالت 1. حالا ببینیم نتیجه خروجی چی میشه. خب من اینجا میگم 2 ضرب در 2، وقتی که اجراش میکنم نتیجه 22 رو برام برمیگردونه. خب این چه اتفاقی اینجا افتاد؟ این به این علته که همونطور که تو جلسات گذشته بهتون توضیح دادم که دیتا تایپ های مختلف داریم، تکسی که از داخل یک تکست باکس خونده میشه جنسش از نوع استرینگه و سی شارپ اون رو به عنوان عدد نمیشناسه که بخواد اینا رو با هم دیگه ضرب کنه یا جمع کنه یا کاری از این دست انجام بده. این رو هم باید عمل ضرب اینجا انجام بدیم. حالا راه حل اینه که اون متنی که از کاربر گرفتیم و تبدیلش کنیم به عدد، و بعدش اون دو تا عدد رو با هم جمع کنیم و توی خروجی نشون بدیم. خب پس من میام اینجا یک دونه متغیر تعریف میکنم اسم اینت، اسمش هم میذارم نمبر 1 مساوی میشه با نمبر 1 دات تکستش. حالا برای تبدیل کردن تکست به عدد باید به این صورت عمل کنم. میگم که int dot parse کن، و به عنوان ورودی یک استرینگ دریافت میکنه. حالا کاری که اینجا اتفاق افتاد، توسط فانکشن parse از data type int، متنی که تو number 1 نوشته شده تبدیل به integer میشه و تو متغیر number 1 ذخیره میشه. حالا همین کار رو برای تکست باکس دوم هم انجام میدم. پس میگم int number 2 مساوی int dot parse کن نمبر 2 دات تکستش رو. حالا اینجا به جایی که به این صورت عمل کنم میگم نمبر 1 1 به اضافه نمبر 1 2. خب الان کار تموم شد و ظاهرا مشکلی نیست، ولی همچنان برنامه داره به من خطا میده. حالا خطایی که اینجا میده چیه؟ یکی از قوانینی که توی زبان سی شارپ وجود داره دو طرف معادله، یعنی قسمت سمت راست و قسمت سمت چپ حتما باید دیتا تایپ های برابری داشته باشن. توی سمت چپ که result dot text رو میخواد، این چیزی که نیاز داره استرینگ نیاز داره، ولی سمت راست ما داریم به اون اینتیجر میدیم. پس لازمه که دوباره این اینتیجری که با هم دیگه جمع شده حالا تبدیل به استرینگ بشه و توی تکست نمایش داده بشه. پس ما به این صورت عمل میکنیم. بهتره که اینجوری بنویسم که یه خورده مفهوم تر بشه. میگم int result مساوی با number 1 به علاوه number 2، و اینجا هم سمیکالون بذارم و اینجا بگم که حالا result رو بریز توی تکست. خب ولی بازم همچنان این خطا رو به من میده. پس میام آخر result میگم dot تو استرینگش کن، به همین سادگی. حالا اگه برنامه رو اجرا کنم میبینین که خب اینجا من میتونم بگم عدد 54 رو ضرب در 3 کن، که نتیجه خروجی میشه 57. البته اینجا جمعش کردم، اینجا باید بگم ضرب کن. اینجا من میگم 15 ضرب در 3 نتیجه 45، ضرب در 30 نتیجه 450. خب به همین سادگی تونستم یه عمل ضرب رو انجام بدم. حالا همین کار رو برای بقیه هم میتونم انجام بدم. خب اینجا فقط کاری که باید انجام بدم اینه که اسم‌گذاری ها رو طوری انجام بدم که تکراری نشه. خب این اگه نمبر 1 بود اینو دیگه نمیتونم نمبر 1 بذارم، میتونم اینو به این صورت مثلا بذارم، میگم نمبر 1 اندرلاین 1، این یکی رو بذارم نمبر 1 اندرلاین 2، و به همین شکل تا آخر.
خب اسکوزری تموم شد، حالا بریم برای کد نویسی. خب اولی رو که نوشتم بریم برای دومی رو اجرا میکنم. دقیقا همین کارهایی که برای بالا انجام دادم و حالا میخوام برای پایین انجام بدم. این یکی رو هم با هم بنویسیمش. میگم number1 مساوی int dot parse کن number1 underline 1 dot textش. حالا همین رو یک کپیتش میگیرم، میگم number2 underline 1 و int result مساوی نمبر 1 تقسیم بر نمبر 2 و result 2.txtش مساوی باشه با result.toscreen. خب این اجرا کنیم. بالایی که ضرب بود 3 ضرب در 3 99 33 تقسیم بر 3 11. حالا برای بقیه هم میتونم به همین شکل کپی پیست کنم. تمام این کدی که بالا نوشتم رو کپی میکنم، اینجا پیستش میکنم، فقط اسکوزاریش رو عوض میکنم. میگم این 2 باشه، underline 2 number 1 2، این به اضافه و این هم 3. برای آخری هم به همین شکل، این میشه 3، این میشه 3 و این میشه 4. این رو اجرا میکنم. اولی 11 ضرب در 10 میشه 110، 25 تقسیم بر 5 میشه 5، 50 به اضافه 43 میشه 93، 50 منهای 6 میشه 44. تا اینجا تونستیم خیلی ساده یک ماشین حساب خیلی خیلی ساده با هم دیگه انجام بدیم تا با نحوه کد نویسی توی سی شارپ بیشتر آشنا بشیم، که تو جلسات پیشم در مورد خطایابی و گرفتن خطاهای احتمالی بهتون صحبت کردم، که دقیقا همون چیزی که گفتم رو اینجا بتونیم پیاده سازی کنیم که دچار خطا هم نشین. حالا توی جلسات بعد برنامه‌های پیچیده‌تر و مفصل‌تری رو با هم دیگه انجام میدیم تا کاملا به کدنویسی توی زبان سی شارپ مسلط بشین. ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما اون رو لایک کنین و با دوستاتون هم به اشتراک بذارین. این ویدیویی که بهتون پیشنهاد می‌کنم از همین کاناله و مربوط به همین ویدیو، اگه دوست داشتین اونا رو هم تماشا کنین.